تغییر بکنه و اون سیاست‌هایی که آقای احمدی نژاد مد نظرش است توی بدنه دانشگاه تأثیر بذاره اندکی زمان خواهد بود. ولی خب همه اینها رو ما نباید فراموش بکنیم که 30 سال 29 سال تکیه بر مسندی بدون هیچ گونه نظارت و قانونی میتونه فسادآور باشه. این تغییر برای فعالین دانشجویی دانشگاه آزاد، برای فعالین صنفی و فعالین سیاسی میتونه مثبت باشه، چون که دانشگاه آزاد رو توی این مدت آقای جاسپی به یک مجموعه‌ای کاملا غیر سیاسی تلاش داشتن که تبدیل بکنن، که بعد از انتخابات ما دیدیم که عملا نتونستن در دانشجوهای دانشگاه آزاد هم پا به پا در این اعتراضات پس از انتخابات شرکت کردند. ولی در مجموع میتونه مثبت باشه این اقدامات، اما نباید هم فراموش بکنیم که بالاخره این دعوای قدرت هست. یعنی ما را به خیر شما امیدی نیست، لطفاً شرمرسان رو هم میشه در نظر داشت. آقای احمدی بشنویم واکنش شما رو. چندین نکته رو سلمان سیما عنوان میکنه، بحث عدم پاسخگو بودن مدیریت دانشگاه آزاد، ریاست دانشگاه آزاد، اشاره به فساد میکنه و مجموعه‌ای که تلاش شده بوده به سمت غیر سیاسی بودن سوق داده بشه. من به عنوان یه فردی کار حقوقی میکنم، نمیتونم حکم صادر کنم بدون اینکه ادله باشه فساد و غیر ذالک. اصلا وارد این وادی نمیشم. اصلا ریاست آقای دکتر جاسپی دیگه بر دانشگاه آزاد تداوم پیدا نخواهد کرد. شما یک بار از زبان نه آقای دکتر جاسپی نه آقای آیت الله هاشمی شنیده باشید که آقای دکتر جاسپی ادامه ریاست بدن. من هم به عنوان یک عضو هیئت علمی اونجا، به عنوان فردی که در این دانشگاه به هر حال حقوق بگیر اونجا هستم، متقاضی و مشتاق اینم که تغییر صورت بگیره و در همون مقاله نوشته‌ای هم که داشتم و چاپ شد استقبال کردم از این تغییر. اما میخوام تغییر رو داریم تعریف میکنیم. این تغییر به صورت قانونی باشه. اگر قرار باشه شورای عالی انقلاب فرهنگی بیاد اساسنامه رو امروز عوض کنه، ما قانون رو برای اشخاص هر روز بخوایم عوض کنیم، دعوا سر این موضوعه، فردا یک موضوع دیگری باشه میشینن باز یک بند از اساسنامه تغییر پیدا کنه. اصلا مدیریت آقای دکتر جاسپی دیگه در دانشگاه ادامه نخواهد یافت. درست آقای احمدی، ادامه نخواهد یافت، ولی بحث اینه که 29 سال ایشون نزدیک به 30 سال ریاست این مجموعه رو در دست داشتن و این مواردی که اشاره میکنم به هر دانشجویی هستن که در همین دانشگاه درس خوندن، احتمالاً شاید شاگرد خود شما هم بودن. به هر شکل بعد این رو تشریح کرد که کیفیت رابطه کاری آقای جاسپی با آقای هاشمی رفسنجانی چگونه بوده که در طول این سال‌ها ایشون تونسته فعالیت خودش رو بدون هیچ گونه پاسخگویی ادامه بده. البته بدون هیچ گونه پاسخگویی نبوده. یک پارامترهای یک مجموعه‌ای در خود دانشگاه هست، دیوان محاسبات داریم، نظارت‌های مختلف داریم، کمیسیون‌های مختلف مجلس داریم. دانشگاه آزاد امروز دانشگاه آزاده است که سال 67 وارد دانشگاه آزاد شدم و در همین سالا هم درس می‌خواندم و هم درس می‌دادم با فوق لیسانس. دانشگاه آزاد عبارت از یک مجموعه کوچیکی بود در خیابان فلسطین که در همونجا کلاس‌های درس تشکیل می‌شد. امروزه من در بندرعباس، در زنجان، در خیلی از شهرها هم درس دادم. ما بعد از دوره در دبستان‌ها درس می‌دادیم. دانشجوها در اونجا گرفته میشه درس می‌خوندن. دانشگاه آزاد رو امروز به عنوان یک واحد بزرگ می‌بینیم. این واحد به هر کیفیت در این 30 سال به اینجا رسیده. من می‌خوام منصف باشیم. در یک مطلبی که در روزنامه نوشتم، ما الازهر رو در قاهره داریم، 1200 سال سابقه داره. نظامی‌ها رو در خلافت شرقی یعنی در ایران داشتیم. چرا می‌خوایم کاری بکنیم که یک مجموعه دوام نداشته باشه؟ دانشگاه آزاد یک دفعه که دانشگاه آزاد نشد، باید از زحمات 2 نفر انصافاً قدردانی بشه. یکی آقای دکتر جاسپی و آقای دکتر دانشجو. من فکر نکنم به عنوان یک استاد، به عنوان یک استاد اجرایی، به عنوان یک رئیس دانشگاه این مطلب رو بخواد نادیده بگیره. و یکی هم پدر معنوی این دانشگاه آیت الله به هر کیفیت بحثی که الان پیش آمده، دانشجویان، نه آقای نه دو برادر دانشجویان، کارمند، همه اینا
منتظر این تغییرن، دانشجو هم منتظر این تغییرن، جامعه هم منتظر این تغییره. اما تغییر اگر یکی میگی که قانونمند باشه آیا کار بدی میکنه؟ آقای احمدی برمیگردیم به شما. خانم علی نژاد بشنویم واکنش شما رو. صحبت‌های متعددی مطرح کردن، این آخرام که صراحتاً از آقای جاسپی قدردانی کردن. آقای احمدی گفتن باید ازشون قدردانی بشه و آقای هاشمی رو پدر معنوی دانشگاه آزاد عنوان کردن، مقایسه کردن به دانشگاه الازهر و نظامیه ها در ایران، در واقع در بغداد و اون بخشی که حالا به نظر میاد در مشرق زمین در بخش اسلامی تشیع مطرح بوده و عمر کوتاهی داشته. اشاره میکنن که آقای هاشمی نقش بسیار مهمی در نهادینه کردن دانشگاه آزاد به عنوان یک مجموعه آموزشی به گفته ایشون مستقل تلاش میکرده انجام بده. واکنش شما رو بشنویم. من فکر می‌کنم یکی از بزرگترین بدبختی‌های ما همینه که به جای این که فکر کنیم در واقع کسانی که در مسند قدرت یا حالا جایگاه تصمیم گیری و تصمیم سازی، حالا چه تو حوزه دانشگاهی چه تو حوزه سیاسی قرار میگیرن، مردم باید همیشه در واقع شکرگزار خدمت اونها باشن. اینجوری نیست. نه مثلا من با واژه پدر معنوی و واژه این که شکرگزار و قدردان مثلا آقای جاسپی یا آقای هاشمی یا هر کس دیگه‌ای باشیم اصلا نیستم. و این بحثی که ما اصلا این رو کاملا غیر سیاسی نگاه بکنیم و بگیم مباحث فقط حقوقی رو می‌خوایم مطرح بکنیم، من یه مثال میزنم که کاملا این رو رد میکنه. ببینید الان یه بررسی تو خود همین روزنامه ایران صورت گرفته که در یک ماه گذشته 58 بار در واقع نام هاشمی رو گفتن که در روزنامه‌های حالا نزدیک به جریان اصلاحات مطرح شده که 33 بارش به عنوان عکس یک و تیتر یک در صفحه‌های نخست روزنامه مطرح شده. آیا واقعا ما فکر می‌کنیم که این حد در رأس و صدر اخبار قرار گرفتن موضوعی که الان دغدغه اصلی همه مردم نیست فقط به خاطر بحث ماجرای دانشگاه آزاد آقای جاسپی هست؟ نه، به خاطر این هست که در واقع دلایل مختلف داره. یکیش میتونه واقعا این باشه که احیای دوباره چهره آقای هاشمی است با توجه به اینکه در آستانه انتخابات قرار میگیریم. نکته دوم میتونه این باشه که به هر حال چون به دوره پایان مسئولیت آقای هاشمی در مجمع تشخیص مصلحت نظام میرسیم، شاید رسانه‌ها اینطور استنباط میکنن که به هر حال چون مجمع تشخیص رو هم رهبری تعیین میکنه ممکنه یک چالش پنهانی باشه و در خلأ سیاسی که الان هیچ مخالفی وجود نداره ممکنه تنها کسی که بشه چالش بین رهبری و خامنه‌ای رو نشون داد آقای هاشمی هست. شایبه دیگه هم وجود داره که ممکنه اساساً یک طیف سیاسی بخواد با اتکا به نام هاشمی رفسنجانی دوباره عرض اندام سیاسی بکنه در انتخابات پیش رو. بنابراین در واقع پاسخ من این هست که همه این اتفاقاتی که افتاد رو نمیشه بدون توجه به معادلات سیاسی که پیش رو هست، بدون توجه به نقشی که آقای هاشمی میتونست در بزنگاه‌های حساس سیاسی ایفا بکنه و نکرد نگاه کرد و بررسی کرد. ببینید مثلا مردم بالاخره رغم همه انتقاداتی که با آقای موسوی و کروبی داشتن، همونجور که خود آقای موسوی میگه میان بد و بدتر انتخاب کردن و 3 میلیون مردم اومدن پشت موسوی و کروبی وایستادن. ما نمیتونیم معادلات سیاسی رو فارغ از در نظر نگرفتن مردم نگاه بکنیم و فقط بگیم که آقای هاشمی بر اساس اینکه رئیس هیئت امنا هست این اعتراض رو کرده، ولی وقتی که در جایگاه مجلس خبرگان رهبری بود با توجه به اینکه مردم توقع داشتن، ممکن حتی این نظام فعلی سیاسی رو قبول نداشته باشن ولی توقع دارن که از اختیارات خودش آقای هاشمی استفاده بکنه و ببینه آقای خامنه‌ای در کجای سرکوب قرار داره. طبیعتا من از آقای احمدی به این دلیل که در فضای داخلی سیاسی ایران الان اونجا به عنوان معلم و مدرس دانشگاه هستن توقع ندارم گفته‌های من رو نه تایید بکنن نه رد بکنن، ولی میخوام بگم نمیشه بدون در نظر گرفتن اصلا جایگاهی که آقای هاشمی هست و بود و همونطور که به تعبیری که آقای علیجانی به کار بردن و اینکه الان رفته رفته داره یکی یکی پایگاه‌ها و جایگاه‌های سیاسی و تصمیم گیری خودشو از دست میده، بدون در نظر گرفتن اینها نمیشه فقط مباحث حقوقی رو مطرح کرد و بگیم قدردان آقای هاشمی به عنوان پدر معنوی باشیم یا قدردان آقای جاسپی باشیم که به مردم خدمت کردن. من یک مختصر هم فقط می‌خواستم این رو اشاره بکنم که در واقع آقای علیجانی نکته خوبی رو گفتن که تصمیم آقای خامنه‌ای هست که آقای احمدی نژاد اجرا میکنه. فکر میکنم اگر دقت بکنین رابطه هاشمی و خامنه‌ای همیشه رابطه دوگانه‌ای بوده. هیچ کسی نمیفهمید که در واقع اینها با هم روبروی مقابل هم واقعا ایستادن یا در بزنگاه‌های مختلف سیاسی هم دیگر حمایت میکنن. شما اگر نگاه بکنین درست آقای هاشمی موضع‌گیری شفاف داشته در برخی موارد، ولی انقدر دو پهلو حرف زد که باعث شد آقای خامنه‌ای در یک بزنگاهی ازشون دفاع بکنه. تو انتخابات زمانی که اعترافاتی علیه آقای هاشمی و فرزند ایشون مهدی هاشمی در دادگاه شد، آقای خامنه‌ای دفاع کرد. همون جایی که برگشت گفتش که در واقع
اگر متهمی در دادگاه اعتراف بکنه علیه خودش نافذ و مسموع هست، ولی اگر علیه دیگری اعتراف بکنه در واقع مقبول نیست. خب این یک دفاع در واقع علنی و آشکار بود از آقای هاشمی و پسرشون و حالا من واقعا اگر وارد بحث‌های دیگه بشیم حتما تایید می‌کنیم که دختر آقای هاشمی مقاومتی که کرده اصلا قابل مقایسه نیست با بقیه اعضای خانواده آقای هاشمی. به حال می‌خواستم بگم فارغ از جایگاه سیاسی که آقای هاشمی داره نمیشه از منظر فقط حقوقی به این مسئله نگاه کرد. آقای علیجانی بشنویم واکنش شما رو. آیا تلاشی است برای فضاسازی سیاسی انتخاباتی مواضعی که آقای هاشمی اخیراً میگیره؟ اشاره کردن خانم علی نژاد که موارد متعددی از ده‌ها بار در این چند وقت اسم و مصاحبه ایشون رو در صفحه اول تیتر درشت روزنامه‌های داخل ایران می‌بینیم. بله البته بحث ما رو آقای هاشمیه، حالا در تو روزنامه ها میشه مستقلا پرداخت، ولی من بخشی از حرف آقای احمدی رو در این قسمت میپذیرم که و در بخش قبلی صحبتم هم گفتم که آقای هاشمی دید توسعه گرا داره و این حالا با دولت احمدی نژاد و تخریبی که در کشور کرده مقایسه بکنیم به هر حال قابل توجهه. آقای هاشمی خودشون روستازاده هستن، البته از این خانواده خیلی مرفه بودن ولی شاهد فقر شدید مردم بودن و شاید از همون موقع این درشون تأثیر گذاشته و این نگاه در اونجا متولد شده. ولی حالا یک گرایش نارسیستی هم شخصیتشون هست و علاقه هم که به امیرکبیر دارن. به هر حال در آخرین مصاحبه هم که با روزنامه شرق داشتن به برخی از مسائل توسعه‌ای، دالان‌های هوایی، صنعت توریسم، لوله نفت و گاز و اینها اشاره کردن، چیزهایی که خوب ما در سیاست کنونی ایران بسیار جاش خالی هست. اما من فکر میکنم از این مهمتر این مسئله است که آقای هاشمی به هر حال با اون نگاه توسعه بازار محورشون، ولی اون اجزایش رو فعلا در نظر نگیریم و نقد نکنیم نگاه توسعه ایشون رو، فقط توسعه گراییشون رو در نظر بگیریم، یک نمونه و نشانه هستن از اون چیزی که بعدها دکتر حسین عظیمی، مرحوم عظیمی گفتن، مرحوم مهندس صابی گفتن که توسعه اقتصادی در کشوری نفتی مثل ایران بدون توسعه سیاسی امکان پذیر نیست و برای چندمین بار این نگاه در ایران شکست خورد. و حالا آقای هاشمی هم شاید یک نمونه‌ای باشن از این به اصطلاح تاریخ تکراری که در دولت نفتی و دولت متمرکز اصلاح دولت، همونطور که مهندس صابی گفت و شما اسمی از ایران فردا آوردین، ایران فردا که منتقدین جدی سیاست‌های توسعه آقای هاشمی بود، ولی در این حال ما در دوره جمهوری دوم برخلاف برخی مواضعی که بعضی از دوستان اصلاح طلب با شتاب زدگی و یه مقدار با نگاه غیر استراتژیک مطرح می‌کردن، عالی جناب سرخپوش و اینها، ما اونجا بحثمون این بود که آمدن هاشمی فاجعه نیست و اگر یک راست میانه در مجلس ششم شکل بگیره ایرادی نداره و شاید به نفع روند تدریجی رشد دموکراتیزاسیون در ایران باشه. اما در این حال ما کارنامه آقای هاشمی رو باید پازلاشو کنار هم و مجموعهشو کنار هم بذاریم و آیندهش هم من فکر می‌کنم در ادامه این گذشته، یعنی آینده ایران شاید بشه 3 تا سناریو براش در نظر گرفت. یه سناریوش این هست که همین وضعیت حکومت نظامی که نظامی امنیتی ها برقرار کردن ادامه پیدا بکنه. خوب آقای هاشمی مرتب این سنگرش رو از دست میده مگر در اون یه شرایط استثنایی در مجلس خبرگان که قسمت قبلی گفتم. یعنی می‌فرمایید این اتفاقی که الان داره میفته در واقع ایشون داره از این سنگر آخر قبل از مجمع تشخیص مصلحت دفاع میکنه. به هر شکل تا اسفند ماه انتخابات، یعنی تغییراتی رو احتمالاً در مجمع تشخیص هم شاهد خواهیم بود. فکر میکنید ایشون در شرایطی که داره تلاش میکنه موضع خودش رو در این آخرین سنگر حفظ بکنه؟ بله ایشون پراگماتیسته و از هر سنگری دفاع خواهد کرد، ولی اینها در مجموع در سناریو اول میکنجه. سناریوی دوم این هست که قفل شرایط در ایران باز بشه. اینجا خوب بهترین آینده است برای آقای هاشمی که میتونن یعنی در اتصال جنبش سبز در پایین و حرکت اصلاحی در بالا آقای هاشمی هم نقش ایفا کنه. متاسفانه چشمانداز مثبتی برای این سناریو مشاهده نمیشه و سناریوی سوم این هست که در ایران تحولات شتاب بگیره، حالا به هر دلیلی، به علت رشد جنبش اجتماعی در ایران، شرایط سیاسی اقتصادی داخلی، مسائل بین المللی و به هر دلیل دیگه. در اونجا من فکر میکنم بدترین سناریو برای آقای هاشمی است که به هر حال در اون دوره دیگه آقای هاشمی به عنوان یکی از معماران جمهوری اسلامی که در اون دوره باشه تقابل جدی به وجود اومده مطرح میشه.
میشه. من اخیراً شنیدم آقای هاشمی در جایی آرزوی مرگ کردن که گفتن با این سیاست‌ها کشور و جمهوری اسلامی رو به فروپاشی میره و من دوست ندارم فروپاشی نظام رو ببینم. به هر حال ما باید آقای هاشمی رو در یه مجموعه‌ای در نظر بگیریم، کارنامه‌شون رو، که بخشیش از اون نگاه توسعه گرایی است که ایشون داره، بخشیش تسامح نسبی است که حالا با نظامی امنیتی ها مقایسه بکنیم خب قابل توجه هست. در دوره ایشون نشریاتی مثل کیان، آدینه، پیام امروز، دنیای سخن، ایران فردا و اینها در اومدن، ولی اینها تا یه حدی تحمل می‌شدن. همون آقای هاشمی که در برکناری آقای منتظری نقش داشتن، همون آقای هاشمی که در بازداشت اون 90 نفر نقش داشتن یا رضایت دادن و در نقض حقوق بشر در زندان‌ها